خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز من در مورد این است که پروکسی ها را در کجا استفاده میکنیم و ما چی نیاز داریم به پروکسی ها. دیروز ما شما سر متاسپلایت کار کردیم، امروز سر پروکسی ها کار میکنیم. خب پروکسی ها و وی پی ان داریم به خاطر از این است که آی پی ما چی شوه، هاید شوه و ما میتودی که فعلا استفاده میکنیم به خاطر هاید کردن آی پی ما در براوزینگ، در وب، در نت و در وقتی که تست نفوذ انجام میدیم، متاسپلایتینگ میکنیم و یا به هر هکر ضرورت است که ایده باید بفهمه که چطور آی پی خودم میتونه هاید کنه. طریقه های مختلف وجود داره. خب ما از میتود پروکسی ها استفاده میکنیم و تست نفوذی که ما مثلا انجام میدیم facebook.com و ایده باید با کماند سودو اجرا شوه. درست است. starting and map version 7.93. خب ما شما در اصلا در مورد از این گپ زدیم که مپ چی است. در درس تیوری ما این گپا رو کلش گفتیم در سلایدا و ای که پورتای 80 TCP چی است، پورتای 443 TCP به چی استفاده میشه، پورتای 143 که اینا انترنلی اویلیبل هستن ولی سر هاستای بیرونی چی هستک، بلاک هستک و سرویسش هم اویلیبل هستک برش و کلوز می باشه سر بیرون هاستا. ای پورت فارواردینگ، پورت نمبرینگ یا پارو ما شما کلش خواندیم و خود این مپ به خاطر چی است که ورنبلیتی را در یک نتورک نشان میده، در یک وب، در یک سرور، تمام چیزا نشان میده و پورتایی که باز است همچنان نشان میده. شما میتونید کماندار استفاده کنید. خب بگیریم طور مثال ما شما میریم بالای facebook.com یک تست نفوذ انجام میدیم و در این تست نفوذ ما از این کماند استفاده میکنیم. خب حالا facebook.com هم پس خود فایروال داره و آسان نیست که شما برین هر جایی که دلتان شد وجره مورد اتک قرار بدین، سرویسش داون کنین یا هر کار دیگه کنین. وقتی که شما از این تستای نفوذ انجام میدین معمولا یادتان باشه که ما و شما خود ما فعلا ایجا هستیم. درست است و میخوایم بالای کی تست نفوذ انجام بدیم؟ بالای بالای فیسبوک. بالای چی؟ سرورهای فیسبوک. حالی را فکر کنین که سرورهای facebook.com صحیح است و کماند تا اجرا کردی. کماند چی بود؟ این مپ. صحیح است. کماند این مپ هم اجرا کردی. درست است. بالای facebook.com. خب در facebook.com اینجا هم چی موجود است؟ فایروال ها موجود است. صحیح است. فایروال ها تو را آی پی که لاگین میشید اینجا را در لاگ خود میگیره و اجازه میته یا نمیتهشان مربوط فایروال است. بعضا فیلترینگ داره مثل ایران، بعضی وب سرویسش که از فیلترینگ داره مشخصا آی پی ها را میمانه که انساید در سیستم اکسس پیدا کنه. ولی معمولا سرویس هایی که ما شما استفاده میکنیم در اروپا است، در امریکا است و در دیگر ریجن هاست اونا که هستن اوپن هستن، کدام فیلترینگ میتود هم ندارن به خاطر اینباوند ترافیکشان، کدام تمام آی پی ها را اجازه میده ولی لاگ آی پی شما را میگیره و سرویس را که شما اجرا میکنین و یوز میکنین هم میگیره و شما کدام سرویس اجرا کنین این مپ اجرا کنین و فایروال دیتکت میکنه که این مپ توسط اینی آی پی که مثلا 110.80 باشه کماند اجرا شده بالای چی؟ سرورهای من و ای آی پی را که شما استفاده کردین 110.97 بود یا هر چیز دیگه که بود در لاگ فایروالا میبینه و facebook.com میتونه شما را هر وقت که دلش باشه، هر وقت که facebook.com دلش باشه بره و آی پی شما را پیدا کنه. شما همیشه چیز بفهمین، شما در دنیای امروزی شما اگر میتونین یک چیز اکسس کنین برعکسش هم ریورسش هم همیشه وجود داره. تنها شما نیستین که اتک میکنین، ممکن است که از این طرف هم وقتی که شما کس رو تارگت قرار میدین اتک بالای شما بیاید و بسیار آسان است گیرد انداختن شما. بسیار کدام کار مشکل نداره. وقتی شما سر یک جای اتک میکنین شما رو با 100 وقت هم نمیگیره که شما رو پیدا میکنه و بلاک میکنه از اکسس و میتود اتکتان
کاملا خنثی میسازه. کار خیلی سخت نیست. به کمپانی بزرگ که میلیاردها دلار سرمایه گذاری دارن و سیستم دارن کار بسیار سخت نیست. خب ولی ما در سارک میخوانیم فقط بسات از اینکه یادگیری کنیم و سکیوریتی رو چطور در شبکه‌های خودمون بلند ببریم، چطور جلوگیری کنیم از دیگه پایی رو میخوانیم. خب به خاطر از این که ما شما آی پی ما را پس فلسفه کل درس ما می است که آی پی ما را هاید کنیم که اکسسیبل نباشه برای ریورس انجینیرینگ سایت که ما را تارگت کردیم یا سرویسی که ما را تارگت کردیم. پس اینجاست که مبحث پروکسی ها آغاز میشه. صحیح است؟ اینجاست که ما از پروکسی ها استفاده میکنیم. ما شما وی پی ان هم داریم، ای که واس تایپ وی پی ان چی از چنین متد دیگه هم داریم، چیزا رو ما کلش تشریح کردیم. خب بیاین که بریم و ببینیم که چطور پروکسی ها کار میکنه. ولی پیش از شما باید یک چیز بفهمین که سرویس تور باید چی باشه؟ فعال باشه. که در ما سرویس تور چی است؟ تور براوزینگ فعال است. چرا؟ چون خودش که از خود پروکسی کانفیگریشن داره. صحیح است؟ و نمو پروکسی کانفیگریشن میباشه. معمولا در کسایی که پروتوس استفاده میکنن تور اویلیبل میباشه، ولی خوب است یک اپدیتش بکنید. ولی در کالی لینکس هیچ مشکل نداره، شما میتونید بسیار راحتی از استفاده کنید. خب ما یک بار میرم سرویس تور استاتسش میبینم. بله اکتیو است. صحیح سنس اینی دو روز پیش اکتیو است. ما لودینگ دیسیبل است، پرسد دیسیبل است، سی پی یو 6 استفاده میکنه و طرف اینترنت هم با 89 مس میرم، با 86 مس از امو اوریجش 86 مس است، مشکل ندارم. خب و یک بار دیگه هم چی میکنم؟ سرویس تور چی میکنم؟ ریستارت میکنم. یک باری کار بکنیم. به خاطر از اینکه ما شما بریم ببینیم که فایل پروکسی چینز، فایل کانفیگریشن پروکسی های ما در کجاست. یک کماند locate proxychains.com پروکسی چینز فقط میزنین و میبینین که فایل های پروکسی ما کلش در کجاست؟ در اینجا هست. ولی proxychains.conf ما اینی فایل کار داریم. درست است؟ ایره کپی میکنین و میان اسکرین تان کلیر میکنین و میگین که نو و پیستش میکنین امیجه و بهتر است که با کماند سودو ما شما رن کنیم، چون که اجازه ایدیت باس به ما و شما نمیده. خب شما تمام کانفیگریشن های HTTP SOX 4 SOX 5 تالینگ تمام گپاش که ایجا هست، ولی ای بای دیفالت غیر فعال است. چرا؟ چون خود تور براوزر از استفاده میکنه، از آی پی لوپبک هم استفاده میکنه. درست است که پورت 905 سرویس هم بره تور است که براوزینگ مرا پروکسی میته که از چند آی پی دیگه استفاده کنم و براوزینگ کنم تا آی پی خودم چی باشه؟ انونیموس باشه. درست است؟ خب ما شما چند تایپ داریم. خب یکی تایپش که از داینامیک چین است. دایی داینامیک چین چه رقم پروکسی است؟ خب شما دایی چندین دانه کنکشن میتونین برقرار کنین یا استبلش کنین. مهم نیست که یک دانه است، یک دانه پروکسی سرور است یا چندین دانه است. درست است؟ ای فکر کنین پروکسی سرور دیگه ما و ای هم پروکسی سرور دیگه ما. صحیح است؟ وقتی که شما میخواین که یک جای اکسس کنین، مثلا میخواین که برین اکسس کنین facebook.com. صحیح؟ facebook.com. درست است؟ ریکوست شما میایه به EDN سرور و از EDN سرور میایه به EDN سرور و از EDN از DNS سرور میگیم به این پروکسی سرور و از این پروکسی سرور به این پروکسی سرور و از این پروکسی سرور میایه بالای facebook.com کماندهای شما رو و اتک را که شما میخواین انجام بدین. یعنی شما پشت 3 دانه پروکسی سرور چی شدین؟ پنهان شده آی پی شما و ایج از آی پی خود شما چی میباشه؟ اولیبل میباشه. ولی جای پی های شما چی میشه؟ در پروکسی سرور که شما میرین آی پی شما چنین میشه. درست است؟ تا وقتی که شما به تارگتتان میرسید و آخرین آی پی رو شما نشان میده. خب خوبی داینامیکی است که اگر یک دانه هاست شما هم اویلیبل نمی باشه مشکل نداره. درست است؟ مستقیم ریکوست میره به پروکسی سرور سوم و یا اگر اردویش
unavailable می باشه، ریکوست شما میاد و پروکسی سرور اول از پروکسی سرور اول دو میره به طرف facebook.com که اتک خود انجام میده. داینامیک چین پروکسی ها که هست این رقم کار میکنه. خب نوع دیگه که ما شما داریم استریک چین هست که ما شما در موارد از گپ زدیم که استریک چین ها چه رقم کار میکنن و کارشون چه رقم هست. دیگه هم تایپی که ما شما داریم در پروکسی سرور ها استریک چین است و رندوم چین است. ببینید در مورد استریک چین ما شما در صنف هم گفتیم ضروری نیست قصدش بحث کنیم. دومی نوع که زیاد ما شما از استفاده میکنیم از رندوم چین است. در رندوم چین تمام هاست‌های شما باید چی باشه؟ تمام هاست‌های شما باید اویلیبل باشه. درست است؟ اگر یک دانه هاست شما هم اویلیبل نمی باشه، بعد از او یک دانه سرور پروکسی شما هم که اویلیبل نباشه، پروکسی شما برقرار نمیشه و استبلش نمیشه. چطور؟ شما یک پروکسی سرور دارین، درست است؟ و کالرش چنج کنم، دیگه پروکسی سرور دارین و دیگه پروکسی سرور دارین و دیگه پروکسی سرور دارین که تقریبا 4 دانه پروکسی سرور شد. کنکشن شما میاد به پروکسی اول، از پروکسی دوم به پروکسی دوم میره، از پروکسی دوم به پروکسی سوم میره، از پروکسی سوم به پروکسی چهارم میره. و دیجا وقتی که دستینیشن شما که میخوای شما را آی پی تان پیدا کنه بسیار مشکل میشه برش که آی پی اصلی که شما برای خاطر اتک استفاده کنین نه چی کنه پیدا کنه. چرا؟ چون این آی پی پشت 4 دانه پروکسی سرورها چی شده؟ پنهان شده. ده پروکسی چهارم استفاده پیدا کنه، خب باز پروکسی چهارم میبینه که از پروکسی سوم اینجا آی پی میاد به طرف من. خب پروکسی سرور سوم پرسان میکنه که این آی پی از کجا میاد به طرف تو، میگه از طرف آی پی پروکسی سرور دوم میره، از دوم ده اول. معمولا از رندوم چین وقت استفاده میکنن که تمام هاستا باید چی باشه؟ لایو باشه. و اگر یکی از این داون باشه چین از این کار نمیکنه و پروکسی شما استبلش نمیشه تا به دستینیشنی که میخواین چی کنین اتک کنین. که ما ریکمند نمیکنم که از استفاده کنین، چون ما شما در افغانستان هم مثل ما بالاست و هم لیتنسی به وجود میاد و در این وقت اگر یک دونه سرور ما شما که فری استفاده میکنیم هم حتما داون میشه، 100% اپ تایم نداره، باعث میشه که پروکسی شما کار نکنه و او وقت مکمل براوزینگ شما مشکل پیدا میکنه و کماندهای شما تطبیق نمیشه، اتکتان هم نصف و نیمه میمونه. خب در قدم اول شما اولین کاری که میکنین دیجا میریم کانفیگریشن داینامیک چین، درست است؟ ایره فعال میکنیم و دوباره میایم. خب یک چیز دیگه هم که از یاد من نره که بسیار مهم است، پروکسی دی ان اس است. شما همیشه باید کوشش کنید که چی باشه؟ فعال باشه. به این خاطر فعال باشه که وقتی که شما ریزولویشن هم میکنین باید از نمود دی ان اس سرورها ریزولویشن خود استفاده کنن، نه از آی پی که خود شما ریکامندیشن برمیده. در غیر صورت بازم پروکسی شما چی میمونه؟ ناکام میمونه. این اگر کامنت میباشید لطفا چی کنید؟ اند کامنت کنید که از همون پروکسی دی ان اس هایی که شما از پروکسی سرور است از او استفاده کنید. اسپید تایم اوتش 15000 اینا ما مشکل نداریم، در دیفالت خود باشن، فقط ایران کامنت میکنین و میاین دوباره خودتان چی میکنین؟ پروکسی رو دیفاین میکنین برای خودتان با استفاده از چی؟ که من یک چند پروکسی که لایف تایمش بالاست گرفتیم، ساکس 5 و HTTP. خب شما فقط کپی میکنین، نوشته میکنین که ساکس 5 درست است و امو آی پی پروکسی سرور کپی میکنین، میارین اینجا پیستش میکنین و پورتش هم برش مشخص میکنین با یک استیپ، درست است؟ و کنترل اکس میکنین، بله سیوش میکنین، ست میکنین، یک بار دیگه بازش میکنین، میبینینش که است یا خیر. بله پروکسی ساکس 5 و پورتش 145 فعال است. خب حالا میریم میگیم پروکسی چینز، فایرفاکس، گوگل، از طریق فایرفاکس google.com و ما بازگو میریم ببینیم که google.com با ما باز کرده ولی پروکسی چین های ما را نگرفته. بعض وقتا باید چندین دانه پروکسی را بر از این بترم که یکیش کار کنه. HTTP
دفعه از این پورت میگم استفاده کنم. درست است. اکس یس سیوش کن. حال صوت سروایز خام. خب شما میتونید این رقم تست کنین. اگه هیچ کمند کار نکرد شما کار کنین یک ریبوت بزنین. منتظر باشین که تا بیایم. ریستارت شد و حالا میریم یک ترای میکنیم پروکسی چینز های ما را. پروکسی چینز فایرفاکس google.com. بله بعد از ریستارت کار کرد و میبینین که چندین دانه پروکسی سرورها میره تا به دستینیشن ما میرسم. پروکسی سرورهایی که جا کار میکنن تمامش میبینین. مثلا چین 70 از 41 45 که 72 از میرم به طرف 47 88. چندین دانه پروکسی سرورها در این کار میکنن تا ما اکسس کنم، ولی بسیار ضعیف می باشه سرویس ها به خاطر که فری است و فری پروکسی ها این مشکل ها را دارن. سرویس هاشون خیلی ضعیف می باشه. ولی شما اگر پروکسی را میخرین، پروکسی سرور را میخرین و بسیار فست می باشه، میبینین که دی ان اس ریزولوشن های ما دینای میشه بسیاری وقتا و بسیاری وقتا کار نمیکنه هیچ اصلا. دی ان اس ریسپانس ها ضعیف است چون سرش لود زیاد است.